سلام و درود، امیدوارم که حال یکایک شما عزیزان خوب باشه. این جلسه دوم از آموزش ساخت موشن گرافیکه که از 0 تا 100 میخوایم با هم دیگه بسازیمش. و توی این جلسه قراره یک موشن گرافیک در مورد یک آژانس هواپیمایی بسازیم که توی جلسه اولش ما سناریو نوشتنش رو یاد دادیم که چطوری میتونیم یک سناریو رو بنویسیم و چطوری سفارش رو از کارفرما بگیریم. این جلسه اول بود. جلسه دوم که این بار باشه، سناریو رو که نوشتیم باید ضبطش کنیم اگر خودمون نریتوریم، اگر خودمون کار ضبط صدا انجام میدیم و اون رو بیایم و آمادش کنیم برای اینی که توی ویدیوهامون یا هر جایی که نیازه استفاده کنیم. بریم با هم دیگه استارتش رو بزنیم با هم. خب بچه برای اینی که یک موشن گرافیک رو بسازید همیشه باید یک سری فایل براش ایجاد کنید. من یک فایلی رو ایجاد میکنم اینجا، اسمش رو هر چیزی که دلم بخواد میذارم. مثلا میذارم Airplane Motion مثلا، یا Airplane Agency، یا هر چیزی که دیگه صلاح خودم بشه دیگه. اسم گذاری اسم پروژه است. توی این فولدر یک سری برای مرتب کاری باید فولدر ساخته بشه بچه. مثلا یکی از فولدرها میشه سانز. خب صداها رو همیشه اینجا میذارید بچه ها. یکی از فولدرها میشه AE Project. اینجا دیگه میتونید پراجکت باشه یا پراجکتس باشه، یعنی پروژه ها باشه، یا یه پروژه باشه که من الان فکر نمی کنم بیشتر از یه پروژه داشته باشم. نه یه اسمش اضافه میکنیم ما که نیاز باشه. ولی خب اینجا یه فولدر دیگه باید بسازیم به اسم پیکچرز. تصاویرمون رو اینجا بذاریم و اینجا یک فولدر دیگه میذاریم به اسم وکتورز. وکتورهای خودمون رو حالا وابسته به فرمت هایی که دارن اینجا قرار میدیم و اینجا یک به فایل دیگه میسازیم به اسم ویدیو. خب ویدیوها بچه الان من این رو فقط خواستم یک فرمت اولیه به شما نشون بدم. خب که در جریان باشید به چه صورته فولدر ساختم، وگرنه امکان داره مثلا توی این ویدیو توی این موشن گرافیک نه ویدیو استفاده کنم نه پیکچر، مستقیما از وکتور استفاده کنم و صداها. و این ساوندز که میگم این دیگه به شما بستگی داره که چقدر میخواید مرتب کنید. من یه چیز دیگه دارم، فولدر دیگه به اسم SFX. بچه‌ها اینجا جلوه های ویژه صوتی هستش که ما میخوایم توی ویدیومون استفاده کنیم. چرا SFX رو از ساوندز صداها جدا کردم؟ در واقع توی یه مجموعه زیر مجموعه قرار میگیرن، ولی دلیل جداسازی من اینه که موقعی که میخوایم پیدا کنیم مثلا رکوردامون، صدایی که رکورد کردیم ما میذاریم توی ساوندز، یا مثلا میتونید توی رکورد هر جوری که خودتون مایلید که دیگه اشتباه نشه، شلوغکاری نشه، برای هر چیزی کلی نگردید. اینجوری تایم پروژهتون خیلی کمتر میشه. خب یعنی این تایمی که دارید وقت میذارید روش خیلی کمتر میشه، وگرنه بخواید شلوغ بازی در بیارید کلی باید دنبال هر چیزی بگردید توی فایلاتون. مرتب کاری بعدی هم داریم که حالا اونا رو بعداً بهش میرسیم. خب ما فایلامون رو آماده کردیم بچه‌ها. یک فایل افتر افکت. خب افتر افکت رو من باز میکنم، قبل از هر چیزی میسازم و توی قسمت AE پراجکت هم اون رو ذخیره میکنم. خب این رو ذخیره میکنم، یعنی از قبل باید فایلم آماده باشه، ذخیره شده باشه، مرتب کاریش انجام بشه. بعدش میریم برای ضبط صدا و بیایم این صدا رو داخل فایل افتر افکتمون استفاده کنیم. من این نرم افزار افتر افکت که باز بشه، خب حالا اختار فضا بهمون میده هر دی ماشاءالله حجم من کلا پر سیستمم. اینجا اگر راه داشت بچا پرجو میزد، آل میموری دیسکش رو میزنید که میبینید هیچی هم نداره، سیستم پره، بعد برسم خالی کنم. اگر خود نرم افزار کش کرده باشه اینجا میتونید پاکش کنید با اون کاری که انجام دادم. خب یک محیط اولیه داریم اینجوری توی افتر افکت. من آموزش مقدماتی افتر افکت رو ضبط کردم، پلیلیستش رو این بالا براتون میز قرار میدم، میتونید وارد اون پلیلیست بشید و آموزش اولیه و مقدماتی افتر افکت رو ببینید که افتر افکت رو قورت بدین قشنگ. خب یعنی کل افتر افکت رو بهش مسلط بشین، بعد بیاید آموزش‌های پیشرفته، یعنی کل به قول محیط ورک اسپیس افتر افکت رو یاد بگیرید. خب من الان میام یک کامپوزیشن جدید ایجاد میکنم که همونجوری که بهتون گفتم از اینجا میتونم انجامش بدم یا از کامپوزیشن نیو کامپوزیشن. دیگه بچه‌ها مثل قبل مثل نرم‌افزار دیگه نیو و نیو پراجکت نیست، اینجا ما کامپوزیشن و نیو کامپوزیشن رو میذاریم. ابعاد ما میخوایم رو چقدر بذاریم این دیگه بستگی به شما داره و سفارش کارفرما به شما میگه آقا 4K میخوام 4K میذاری، کارفرما میگه آقا فول HD میخوام میذاری 1080، کارفرما به شما میگه HD معمولی میخوام آقا میذاری رو 1700 مثلا 1280 در 720.
این به پلتفرم بستگی داره بچه. اگه یه نفر بگه آقا برای ریل اینستا میخوام یا شورت ویدیو یوتیوب میخوام، خب شما باید ابعادش رو تنظیم کنید. مثلا به جای 1280 در 720 میذارید 720 در 1280 یا میذارید 1080 در 1920. اینا ابعادا برعکس میشه دیگه عملا برای شورت ویدیو و ریلز که یک سری تنظیمات مخصوص خروجی هم داره که اینا رو بهتون همه رو آموزش میدم. من ترجیح میدم این پروژه هم به خاطر اینکه زیاد حجم زیادی هم اشغال نکنه همین 1280 در 720 بمونه. تایم پروژه رو الان هر چی که دلتون بخواد میتونید بذارید. مثلا من میذارم 59 ثانیه و نمیدونم قراره چقدر بشه. 59 ثانیه رو پیش فرض میذارم. خب و اگر بیشتر شد اضافهش میکنیم، اگر بیشترم کمتر هم شد یکم کمش میکنیم. خب من اینجا رو دارم بچه. بک‌گراندم قبلا بهتون توضیح دادم، بک‌گراند اصلا مهم نیست اینجا چی بذارید. بک‌گراند کلا چیزیه که فقط اینجا توی ویوپورتتون، محیطی که در نمایش میده، به شما نشون میده که راحت‌تر کار کنید. میتونید هر رنگی، مثلا قرار روی پروژه کار کنید که همه المنت هایی که دارید توش استفاده میکنید سفیده، پس پروژهتون بذارید مشکی باشه. اگر مشکیه پس دیگه نباید مشکی باشه، چون مشکی رو مشکی مشخص نیست. میذارید سفید باشه که ببینید بعداً حالا هر بک‌گراندی خودتون تصمیم گرفتید یا سالید کالری که بخواید بهشون اضافه کنید، اینا رو بعداً اضافه میکنید. من اوکی رو میزنم، پروژه من برای من ایجاد میشه. بعد از اینکه پروژه من برای من ایجاد شد، کنترل اس رو میزنم. برای اولین بار آدرس از من میخواد، میگه کجا. من میگم آقا برو توی فولدری که میگم مثلا من اینجا ایرپلین موشن، خب و اینجا ای پراجکتس. خب اینجا میخوام ذخیرهش کنم، اسمشو میذارم مثلا همون ایرپلین موشن. تمام شد. هر اسمی میتونید بذارید، اسمم نذاشتید ولی برای مرتب بودن کارتون دارم میگم. اینجا اسمگذاری که کردم بچه‌ها، من فعلا نرزار افتر افکت رو میبندم، فعلا کاری باهاش ندارم و بعد بیام اینجا ذخیره شده باشه اینجا یک فایل به اسمش. من این فایل رو اینجا ذخیره کردم. حالا میریم سراغ ادامه ماجرا. توی ادامه ماجرا بچه‌ها میخوایم ضبط صدا رو انجام بدیم طبق سناریویی که نوشتیم. سناریویی که نوشتیم اول میاریم اینجاست. خب اگه یادتون باشه توی جلسه قبلی سناریو رو با کمک هوش مصنوعی نوشتیم که بهتون یاد دادم چطوری باید این کار انجام بدید. خب ما اینجا باید این سناریو رو بیایم از روش بخونیم. من یک دوره کاملا بچه‌ها در کنار اینا، من هر دوره‌ای که قول دادم دارم کم کم برگزار میکنم. اگرم سرم شلوغه عذرخواهی میکنم. دونه دونه به همه قولامون میرسیم. یه دوره کاملا در مورد کارگردانی و در مورد سناریو نویسی برگزار میکنیم و اینا رو آموزش میدیم که چطوری خودتون بنویسید اصلا بدون نیاز به هوش مصنوعی. چون این چیزی که خودتون بنویسید قطعاً به مراتب از چیزی که هوش مصنوعی در حال حاضر داره مینویسه بهتره. شاید در آینده نزدیک هوش مصنوعی چیزی بنویسه که از اونی که خودتون هم مینویسید بهتر در بیاد. خب ما میایم اینجا یک بار دیگه میخونیم نوشته با آژانس هواپیمایی ماهان سفر تنها یک مسیر نیست، یک تجربه متفاوت است. ماهان با سالها سابقه، بچا اینو من ترجیح میدم مثلا نگم. خب ماهان با سالها سابقه درخشان برگزار کننده تورهای مسافرتی با کیفیت اما مقرون به صرفه برای مقاصد داخلی و خارجی است. اگر به دنبال اقامت تحصیلی یا کاری در کشورهای استرالیا و انگلستان هستید، مشاوران متخصص ما گام به گام در کنار شما هستند. بنابراین من چرا میخونم این بنابراین برنامه‌ریزی دقیق، خدمات حرفه‌ای و پشتیبانی کامل امضای خدمات ماهان است. خب دیگه بیشتر از این، خب اینجا میگه برای اطلاعات بیشتر به وبسایت ما به نشانی ماهان مثلا فلان مراجعه کنید. و اینجا ماهان انتخاب مطمئن برای سفر و آینده که این رو باید بچه‌ها روی لوگو موشن بذاریم. لوگو موشن هم شاید اگر حمایت کنید، این دیگه بستگی به شما داره. اگر حمایت خوب داشته باشید ما میریم یه لوگو براش طراحی میکنیم مثلا، خب برای همین آژانس مسافرتیه و با اون لوگویی که طراحی کردیم یک لوگو موشن هم میسازیم توی افتر افکت که ساخت لوگو موشن هم یاد بگیرید که اینا خیلی میتونه بهتون کمک کنه. بچه خب برای ضبط صدا ما چی نیاز داریم؟ من خودم از نرم افزار ادوبی آدیشن استفاده میکنم که خیلی کار باش راحته. اینجا میتونید صداتون رو ضبط کنید توی محیط ادوبی آدیشن و تنظیمات حرفه‌ایشو بعداً بهتون یاد میدم. الان تنظیمات مبتدیشه، یعنی چیزی که صدا رو ضبط کنیم یا نویزگیری ساده انجام بدیم و صدا رو خروجی بگیریم که بتونیم استفاده کنیم با فرمت‌های مختلف. خب بچه‌ها ببینید من اینجا میام، خب وارد نرزار ادوبی آدیشن میشم. هر جایی که دلتون بخواد میتونید ادوبی آدیشن رو دانلود کنید. حجم زیادی هم نداره، نیازی نیست نسخه خیلی جدیدش هم 2025 رو دانلود کنید. هر نسخه 2023 2022 هر چی هم دانلود کردید تفاوت آنچنانی نداره. انقدر البته تفاوت داره، منظورم اینه به کار ما اون تفاوت در حال حاضر نمیاد، برای کارهای خیلی پیشرفته تره. خب مثلا برای کارهای خیلی کارهای حرفه‌ای تر دارن انجام میدن توی زمینه صدا. ما کارمون الان در تخصصی صدا نیست.
برای شروع من این دکمه رکورد رو میزنم و میبینید که میانبرش هست شیفت و اسپیس و بعدش از شما اسم میپرسه، میگه فایل نیمت چی باشه اسمش. خب من اصلا اهمیت این فایل نیم نمیدم چون قراره چند تا فایل مختلف ضبط کنم. پس میام اینجا اوکی رو میزنم، میگم آقا ضبط کن. خب برای من شروع میکنه اتوماتیک ضبط کردن. من استاپ رو میزنم با اسپیس رو کیبورد و دیلیت رو میزنم. بعد از اینکه دیلیت رو زدم بچه‌ها میام موقعی که میخوام ضبط کنم اول یک بار مرور میکنم توی چند قسمت بعد ضبط کنیم بچه‌ها. اینی که یک جا بخوایم بخونیم اصلا چیز جالبی در نمیاد و اصلا نمیشه استفاده کرد ازش. یک جا خوندن و پشت سر هم دیگه اصلا جالب در نمیاد. شما باید بخونید تیکه تیکه و به هم بچسبونیدش. ماهان بچه ببینید باید یک شوری تو صداتون باشه برای موشن گرافیک. موشن گرافیک داره یک خدماتی رو معرفی میکنه. خب مثلا من الان میام چجوری میخونمش، میگم ماهان با سابقه درخشان برگزار کننده تورهای مسافرتی با کیفیت اما مغروم به صرفه برای مقاصد داخلی و خارجی است. خب این تیکه رو یه بار ضبط میکنم. چطوری بچه ببینید، ببخشید بچه وسط آموزش یهو برق قطع شد. وضعیت مملکت ما رو که خودتون بهتر از من میدونید، دارم از ادامهش ضبط میکنم دیگه. خب ما یه مروری به این کردیم و الان البته ببخشید یه برقم سر ساعت نرفت که من از قبل برنامه‌ریزی کنم براش، یه دفعه بدون تایم یه رو قطع شد برای خودش. ماشاءالله همه چی سر جاشه توی وضعیت کشور ما. خب من الان میخوام ادامه رو ضبط کنم. میام اینجا این بار که ضبط رو بزنم، خب برای بار دوم دیگه از من سوال نمیکنه در مورد چیزای مختلفی، تنظیمات مختلف. تنظیماتش همون پیش‌فرض بذارید بچه‌ها، ما نیازی نداریم زیاده تنظیمات رو دستکاری کنیم چون ما کارمون تخصصی صدا نیست. خب یک میکروفون نرمال داشته باشید رو به خوب اوکیه، نمیخواد برید یه میکروفون خفنم بگیرید، ما نویزگیری رو بهتون نشون میدیم. بریم برای شروع ضبط. بچه‌ها وقتی شروع میکنید به ضبط اصلا استرس نداشته باشید مثلا اولش اینجا خالی باشه بعد شما برید شروع کنید خوندن. خب این اولشو پاک میکنیم، مثلا نیاز نیست زیاد سخت بگیرید. میریم برای شروع به اولین ضبط رو انجام بدیم. من رکورد رو میزنم. ماهان با سالها سابقه درخشان برگزار کننده تورهای مسافرتی با، ببینید الان اینجا بد خوندمش، استاپ میکنم دیلیت میزنم دوباره اجرا میکنم. خب یک بار دیگه میزنم و شروع میکنم بخونم. بچه باید با شور بخونیدش، موشن گرافیکه. ماهان با سالها سابقه درخشان برگزار کننده تورهای مسافرتی با کیفیت اما مغروم به صرفه برای مقاصد داخلی و خارجی است. خب بچه این تیکه اولش اوکیه، خوبه. نکته‌ای که وجود داره، خب اینجا صداش از این کمتره. خب نگاه کنید از اینجاها صداش از این کمتره. اینجا چون انتهای یک بخشی عیبی نداره ولی اینجا صدا باید کمی بره بالاتر که تقریبا توی یه خط قرار بگیرن، یعنی صدا یک دست بشه. من الان پلی میکنم. ماهان با سالها سابقه درخشان برگزار کننده تورهای مسافرتی با کیفیت اما مغروم به صرفه برای مقاصد داخلی و خارجی است. سعی کنید توی گفتن کلمات رو کامل ادا کنید. من اینو کمی صداش رو افزایش میدم. وقتی که صدا رو افزایش بدم نویز هم افزایش پیدا میکنه. حالا با هم میبینید. ماهان با سالها میبینید هم صدای کلیک اومد هم صدای نویز اومد. من چطوری باید بیام این صدای نویز رو کم کنم از کل صدا؟ حالا این تیکه میتونیم حذفش کنیم ولی داخل اصل ماجرا که نمیتونیم این نویز رو یه دفعه بگیریم پاک کنیم که. چطوری باید کم کنیم؟ یک تیکه از نویز رو به عنوان سمپل در نظر میگیریم. من انتخاب میکنم یه تیکه شو، مثلا میگم از اینجا تا اینجا نویز دیگه. خب و شیفت و پی رو میزنم. با شیفت و پی کپیش میکنه بچه ها. شیفت و پی کپیش میکنه. خب میگه این تیکه رو من کپی کردم. حالا میگم کنترل آ میزنم یعنی همه رو انتخاب کن و این بار میگم کنترل شیفت پی بیا. خب این نویزی رو که من بهت گفتم خب از کل کمش کن. اگه بخوایم کار تخصصی انجام بدیم با کمی تغییر تنظیمات، خب یکم میاریم این سبزه رو بین اینا قرار میدیم. خب و اپلای رو میزنیم. بچه اپلای بزنم اینجا رو کوی نویزا اینجا رو اپلای بزنم این چه اتفاقی براشون میفته؟ میبینید نویز کم شد. خب ماهان با سال خیلی نویز صدا کم شد. این تیکه اولو پاک میکنم که دیگه صدای کلیک نیاد چون کلیک از نویز ها حساب نمیشد. و حالا من پلی میکنم. ماهان با سالها سابقه درخشان برگزار کننده تورهای مسافرتی با کیفیت اما مغروم به صرفه برای مقاصد داخلی و خارجی است. میبینید حالا شما ببینید اینو که پلی کننده تورهای
اکثرش های ضربه باید مسافرتی تا با اینجا بیاد بچه‌ها، ضربه تا اینجا کیفیت بیاد. اما وقتی قرمز مغروم به میشه خب قرمزا خوب نیست، یعنی اینی که زیاد نرمال نیست اون صدا. این تیکر رو من میگیرم صدا رو کمی کم میکنم، ببینید میارمش تو زیر -3 که اینجا وجود داره الان، میبینید مثل بقیه یه دست بشه. خب اینو کمش میکنم. اینجا هم من احتمال داره ضربه قرمز بزنم. من یه بار دیگه پلی ماهان کنم. با سالها سابقه درخشان برگزار کننده تورهای مسافرتی با کیفیت اما مغروم به صرفه برای مقاصد داخلی و خارجی است. الان کم و بیش خوبه، بعضی جا اون ضربه رو داره ولی انقدر شدید نیست. نگاه کن اینجا چون داره. برگزار کن اینجا ضربه یه مقدار شدیده، یه مقدار اینجا هم کمش میکنم، بچه زیاد کم نکنید صدا مصنوعی میشه. خب یکم. ماهان با سالها سابقه درخشان برگزار کننده تورهای مسافرتی با کیفیت اما مغروم به صرفه برای مقاصد داخلی و خارجی است. خب این تا اینجای کار. ما الان صدا رو نویزگیری کردیم. حالا تنظیمات دیگه برای صدا باز وجود داره که توی قسمت‌های تخصصی تر توی آموزش خود آدیشن اینا رو بهتون یاد میدیم. من میام چیکار میکنم بچه‌ها؟ من میگم بعدن یاد میدیم. دلیلش اینه که توی هر آموزش نریم به آموزش نرم افزار دیگه برسیم، ما فقط در حد نیاز کارمون رو راه بندازیم با اون نرم افزار. بعدن هر آموزش نرم افزاری پلیلیست و جای خودشو داره. شما به عنوان یک گرافیست یا انیمیشن ساز هر چیزی نیاز دارید که همه رو یاد بگیرید. من اینجا میام چیکار میکنم؟ میام سیو از رو میزنم. خب میگه کجا سیوش کنم و فرمتش چی باشه. من جاهای مختلفی دارم توی سیستم. خب میگم که آقا بیا اینجایی که بهت میگم ضبط کن، برو داخل درایو جی من توی فولدر افتر افکت هم اینجایی که نوشتم پیش رفته، اینجا ایرپلین موشن. خب و اینجا نوشتم چی؟ سانز اینجا میشه شماره 1. سیو میزنم. خب قسمتش که اسمش که 1 گذاشتم، لوکیشنش هم که مشخص کردم. اینجا نوشته فرمتش چی باشه بچه؟ WAV فرمت خوبیه. منتها توی همه نرم افزارا قابل خوندن نیست، ولی نرم افزار افتر افکت میخونش. MP3 فرمت رایج تریه. اگر میخواید همه جا استفاده کنید MP3 استفاده کنید. و من بعد از اینکه این کار انجام دادم اوکی بزنم این سیو میشه. یعنی اگر من بیام اینجا توی سانزم برم، اینجا یه دونه هست که نوشته WAV. خب الان اگه این WAV رو بیام داخل افتر افکتم تست کنم، باز میکنم افتر افکتم رو و این سانز رو میارم. بچه این فایل رو نندازی توی افتر افکت ادوبی آدیشنش رو. خب این فایل WAV رو شما باید بندازید. خب و حتی بهتره اگر زیاد به قول معروف نمیخواید پروژهتون سنگین تر بشه، فایل MP3 معمولا فرمت سبکتری نکنید. یعنی 3 مگا. اگه MP3 همینو میگرفتم کلا 200 کیلوبایت نمیشد. خب یعنی فرمت خیلی سبکیه. خب این مثل این که اینم پریده موقعی که برق رفته آلتون یا هر چیزی که شده. یک بار دیگه من این رو همینجا ذخیرش میکنم. اوکی سر جای خودش و اینو میگیرم میکشم داخلش. ببینید این فرمت. ماهان با سالها سابقه درخشان برگزار کننده تورهای میبینید خیلی ساده. اینم میذارم رو کارتر که هیچ وقت مسافرتی با کیفیت اما مغروم به صرفه برای خروجیش هم که میگیرید کیفیت میره بالاتر، همینجوری که خودتون دارید صدا رو گوش میدید. من این رو میتونم سیوش کنم، میتونم نکنم. حالا من ضبط درشو میزنم فعلا، برم بقیه‌شو رو ضبط کنم. فقط خواستم بهتون بگم به چه صورته. حالا قسمت دوم، من میام قسمت اول دیگه هرچی از کنترل آ دیلیت پاکش میکنم. با دیلیت یا بک اسپیس یا هر چیزی که سلام میدین میتونید پاکش کنید. میرم برای جلو بال بعدی. خب بعدی چیه؟ گفته اگر به دنبال اقامت تحصیلی یا کاری در کشورهای استرالیا و انگلستان هستید، مشاوران تخصصی ما گام به گام در کنار شما هستن. خب بریم این تیکر رو با هم ضبط کنیم. بعضی موقع پلیو که میزنید این شکلی میشه. خب هیچ موردی نداره، استاپ کنید با اسپیس و دیلیت رو بزنید، اون رو پاک کنید، دوباره بزنید درست میشه. این یه باگ نرم افزار ادوبی آدیشنه که پیش میاد دیگه، اب نداره. اگر به دنبال اقامت تحصیلی یا کاری در کشورهای استرالیا و انگلستان هستید، مشاوران ما متخصص. ببینید اینجا اشتباه شد. وقتی میگم تیکه تیکه ضبط کنید برای همینه. بچه توی ضبط امکان داره 10 بار توپق بزنید، 10 بار اشتباه کنید، دوباره میگیریم. اگر به دنبال اقامت تحصیلی یا کاری در کشورهای استرالیا و انگلستان هستید، مشاوران متخصص ما گام به گام در کنار شما هستند. خب اینجا اشتباهی که شد اولش، اینجا نگاه کنید دوباره میگیریم. اشتباه شد.
پس ببینید میتونم اونو پاکش کنم، ولی الان دهن من از میکروفون دور بوده. نگاه کنید. اگر به دنبال اقامت تحصیلی بعد یک مقدار روتون رو به میکروفون کنید. من روم به میکروفون نبود، اومدم یه تیکه برای شما صحبت کنم. پس دوباره دیلیت میکنم، دوباره ضبطش میکنم. اگر به دنبال اقامت تحصیلی یا کاری در کشورهای استرالیا و انگلستان هستید، مشاوران متخصص ما گام به گام در کنار شما هستند. ببینید اینجا الان صدا بهتر شد. ببینید حجم صدا همه چی بهتر شد. میام یکم صدا رو افزایش میدم حجمشو و کنترل آ. بچه اینجا دیگه نمیخواد دوباره شیفت پی رو بزنید کپی کنه. کپی قبلی تو حافظش هست. شما کنترل آ، کنترل شیفت پی. خب اینجا نگاه کنید تنظیمات قبلی همش تو حافظش هست. ببینید اینجا یکم من جمع‌ترش کنم. اپلای. خب اینو پاک میکنم. اگر به دنبال اقامت تحصیلی یا کاری در کشورهای استرالیا و انگلستان هستید، مشاوران متخصص ما گام به گام در کنار شما هستند. من حالا اگرش هم زیاد باز خوب تلفظ نکردم. این جا داره چند بار بگیریمش، خب که بهترین در بیاد. منتها چون هدف ما آموزش هستش بچه‌ها، ما نمیخوایم زیاد وقت شما رو بگیریم. خب دیگه خودتون حالا لحنتون رو بهتر کنین. لحن چیزی نیست که خیلی بحث تخصصی باشه. اگر به دنبال اقامت تحصیلی یا کاری در خب من اینو که اوکی کردم، مجددا این بار کنترل اس نمیزنم. بچه کنترل اس نزنید، کنترل شیفت اس باید بزنید. خب کنترل شیفت اس، چون اگه کنترل اس بزنید روی قبلی ذخیره میشه. من اینجا فقط عددشو میکنم 2. مسیر قبلی یادشه. نگاه کنید مسیر قبلی درسته. براوزو که بزنم همینجاست. خب این فقط میشه 2.wav. تموم شد. اوکی. اون ذخیره شده دیگه، نترسید. حالا میریم بعدی رو برم چک کنم. برنامه‌ریزی دقیق، خدمات حرفه‌ای و پشتیبانی کامل امضای خدمات ماهان است. خب میتونم بگم امضای خدمات ماست، چون خیلی بهتر میچرخه روی زبون. حالا بریم ضبطش کنیم. برنامه‌ریزی دقیق، خدمات حرفه‌ای و پشتیبانی کامل امضای خدمات ماست. خب اینم دقیقاً همون کارا رو براش تکرار میکنیم بچه‌ها. ببخشید من کنترل آ بزنم، کنترل شیفت پی بزنم، نویز رو بگیرم، صدا رو افزایش بدم حجمش رو تا این حدود. خب و اینو پاک کنم. این بار دیگه کمی سریعتر این کار انجام میدم. اسمشو میذارم 3 و این انجام شد. بچه حتی 3 من میتونم اینجوری کنم. این تیکه آخرش هم پاک میکردم بهتر بود. میتونم این 3 رو مجددا بزنم. این بار از ما میپرسه که یه دونه 3 وجود داره، میخوای روی ذخیره کنی اووررایدش کنی؟ میگم آره آقا اینو پاک کن بذارش دوباره. پس این بار دیگه مشکلی نداره. یادتون باشه عددا اگه تغییر ندید روی قبلی اووررایدش میکنه و این مشکل برای شما وجود میاره. خب گزینه برای اطلاعات بیشتر به وبسایت ما به نشانی mahan.com مراجعه کنید. مثلا ما اینو میگیم دیگه، ماهان، انتخاب مطمئن برای سفر آینده. سفر و آینده. خب اینو جدا باید بگیمش. خب حالا ما میریم 4 رو ضبط کنیم. برای اطلاعات بیشتر به وبسایت ما خب اینجا بچه بد شد. برای اطلاعات بیشتر به وبسایت ما به نشانی mahan.com مراجعه کنید. میبینید اینجا الان اوکیه. من مریضم هستم دارم ضبط میکنم برای شما، حسابی گلوم گرفته. من اینو پاک میکنم. بچه نگاه کنید اینجا نویزگیریش خوب انجام نشد. میام چیکار میکنم؟ یه بار دیگه شیفت پی میزنم، کنترل آ، کنترل شیفت پی. خب هم تنظیمات میبرم رو بالا. اینجا اپلای میزنم. ببینید چقدر بهتر شد اینجا الان. برای اطلاعات بیشتر به وبسایت ما به نشانی mahan.com مراجعه کنید. اینجا مراجعه کنید. یکم باید صداش بره بالاتر که هم لول بقیه بشه. این تیکی آخرم پاک شه. برای اطلاعات بیشتر به وبسایت ما به نشانی mahan.com مراجعه کنید. خب الان درسته. کنترل شیفت اس، این بار 4. من دیگه تو رو نمیخوام عزیز دل و بریم برای ضبط آخری. ماهان، انتخاب مطمئن برای سفر به آینده. ماهان، بعد اینو با یک لحن خاص‌تر بگیم. ماهان، انتخابی مطمئن برای، من به جای انتخاب مطمئن میگم انتخابی مطمئن برای سفر به آینده. من میگم ماهان انتخابی مطمئن برای آینده شما. من اینو میگم. همینجا هم میگم دیگه، نمیخوام برم اونجا. ماهان، انتخابی مطمئن برای آینده شما. ماهان، انتخابی مطمئن برای آینده شما. خوب نشد. یک دست نگفتمش. ماهان، انتخابی مطمئن. نه بازم الان قسمت اولی یه دست نگفتم.
ماهان، انتخابی مطمئن برای آینده شما. اینو یکم صداشو بیشتر میکنم ببینم چطور میشه. ماهان، نه خوب نشد اصلا. دوباره میگم. ماهان، انتخابی مطمئن برای آینده شما. خب حس میکنم این بهتر شد بچه. خب من میام اینجا کنترل آ کنترل شیفت پی رو میزنم و نویز گیریش رو انجام میدم و این قسمت اولش ماهان، انتخابی مطمئن برای آینده شما. خب اینجا الان بهتر شد همه چی. من همه چی اوکی میکنم، کنترل شیفت اس رو میزنم و اینجا دیگه میزنم 5 بچا. 5 رو که زدم اوکی که شد. حالا میام اینجا از این نرم افزار ادوبی آدیشن میام بیرون، فایلم رو میارم. 5 تا فایل اینجا دارم به ترتیب. برمیگردم میام داخل نرم افزار افتر افکتم، اونو بازش میکنم اینجا. ساند ها رو انتخاب میکنم. بچه ها دقت کنید ببینید بعضیاشون کنارش این ذخیره شده و این نرم افزار خود ادوبی آدیشن باز میکنه فایل شما رو و نیازی بهش نداریم. ما فقط اینایی که فرمت WAV و با این آیکون داره نشونتون میده رو کار میکنیم باش الان. خب اوکی رو که بزنم، خب میشه فایل داز اگزاست. من متوجه نمیشم چرا اینو مینویسه. اگر این چه مشکلی پیش خوردین همون با آن تایتل پراجکت سیوش کنید بچه، این دیگه مشکلش رو حل میکنه. بعضی موقع باگ میخوریم، مشکلاتو داریم همیشه توی افتر افکت. خب اینو میارم اینجا. ببینید ببخشید من اینو میارم اینجا. 1 2 اینو بذارید پاک کنم، مثلا نیازی نیست. من نمیدونم توش چیزی هست یا نه توی پراجکتش. نه هیچی نیست، اب نداره. خب ببینید 1 2 3 4 5 اس گذاری هم به این دلیل بود که الان همه رو میارم میندازم اینجا. خب یک رفته پایین، یک میاد بالا. خب میشه 1 2 3 4 5 به صورت پلکانی میذاریدش. بعد یه بار پلی میکنید. اگر جایی نقص داشت اینا رو به هم دیگه نزدیک یا دورترش میکنید. بریم با هم چک کنیم. ماهان با سالها سابقه درخشان برگزار کننده تورهای مسافرتی با کیفیت اما مغروم به صرفه برای مقاصد داخلی و خارجی است. که میاد جلوتر. داخلی و خارجی است. اگر به الان میاد اینجا عقب‌تر. داخلی و خارجی است. اگر به دنبال داخلی و خارجی است. اگر به دنبال اقامت تحصیلی یا کاری در کشورهای استرالیا و انگلستان هستید، مشاوران متخصص ما ببینید من حدس میزنم اینجا باید یکم بره جلوتر. گام به گام در کنار شما هستند. نه باید بیاد همینجا. شما هستند. بازم باید بیاد عقب. در کنار شما هستند. برنامه ریزی دقیق، خدمات حرفه‌ای و پشتیبانی کامل امضای خدمات ماست. بچه این رو نزدیک 7 بار 8 بار باید ضبط کنید. من الان یه جاهای تند گفتم، یه جای آروم. باید یک نواخت باشه گفتنتون. ما فعلا صرفا هدفمون آموزشه. میگم الان نمیخوام بشینم دونه دونه من 60 بار 100 بار ضبط کنم هر چیزی رو که یه چیز تمیز در بیاد، ولی خب شما باید این کار رو انجام بدید. امضای خدمات ماست. برای اطلاعات بیشتر به وبسایت ما به نشانی mahan.com مراجعه کنید. ماهان، انتخابی مطمئن برای آینده شما. خب ببینید کل فایل ما شده 29 خورده. شما بود 30 ثانیه. خب میتونیم بریم داخل قسمت تنظیمات تغییرش بدیم تو کامپوزیشن ستینگ. اینجا اینو بکنیم مثلا 29 ثانیه یا 30 ثانیه. مثلا میگم آقا بشو 30 ثانیه شما. خب این دیگه پروژه ما کلش میشه 30 ثانیه. میتونیم با این هم جمع ترش کنیم. میدونید دیگه تا اینجا برای ما رندر بگیر. اینو با هم دیگه چکش میکنیم. من این رو آخرش بهتون آموزش میدم. خب بچا من الان این ضبط رو به شما آموزش دادم، چیدنش هم بهتون آموزش دادم. توی جلسه بعدی میریم سراغ مراحل بعدی ساخت موشن گرافیک. وکتورایی که نیاز داریم رو پیدا میکنیم طبق این سناریویی که نوشتیم، اون صدایی که داریم و تایم بندیایی که داریم و بعدش وکتورها رو میایم شروع میکنیم به انیمیت کردنشون توی نرم افزار افتر افکت و ساند افکت‌ها رو اضافه میکنیم و رندر گرفتن و اصولی رو بهتون آموزش میدیم. امیدوارم که از آموزش لذت برده باشید. ممنون میشم که اگر این آموزش مورد قبولتون بوده حتما این ویدیو رو لایک کنید. اگر سوالی دارید توی کامنت ها بپرسید و اگرم که به موشن گرافیک و کارهای گرافیکی علاقه دارید حتما کانال ما رو سابسکرایب کنید. تا درودی دیگر، بدرود دوستان جان.